سلام رفقا، احوالتون؟ من سامان هستم از چنل ساو. امروز قراره بهتون یاد بدم چجوری با نرم افزار گیم لوپ کال آف موبایل رو روی پی سی تون بازی بکنید و بهترین FPS رو تجربه بکنید بدون لگ. البته قبلا من ویدیویی منتشر کردم که آموزش تنظیمات ویندوز هستش. بچه‌ها قبل از اینکه این تنظیمات این ویدیو رو انجام بدید حتما برید اون ویدیو رو مو به مو انجام بدید تا ویندوزتون کاملا اپتیمایز بشه و آماده بشه برای پلی دادن بازی کال آف موبایل، یکی از محبوب ترین بازی های موبایلی که واقعا فوق العاده هم تمیز و مرتبه. من رو همراهی کنید. خب رفقا، اولین کاری که باید بکنید اینه که برید گیم لوپ رو از سایتش دانلود بکنید. بهتون پیشنهاد میکنم حتما از گیم لوپ 32 بیت استفاده بکنید. اگر به سایت گیم لوپ بیایید، اینجا دو تا گزینه برای شما توی بخش گیم لوپ میاره. این گزینه رو بزنید گیم لوپ 32 و 32 بیتیش رو دانلود بکنید، خیلی راحت نصب میشه. البته اگر قبلا گیم لوپ رو نصب نکردید باید بهتون بگم که حتما باید یا DNS الکترو یا VPN تون وصل باشه. وقتی که گیم لوپ رو بچه‌ها نصب کردید، من یه سریع توضیحاتی بدم. میدونم خیلیاتون هم این رو میدونید، ولی خب برای بچه‌ای که بلد نیستن، از همین گیم لوپ رو که باز بکنید از همین لانچر هم میتونید پابجی موبایل هم کال آف دیوتی موبایل رو دانلود بکنید. الان برای من اوپن میزنه، اگر نصب نکرده باشید اینجوری اینستال میاره. بزنید روش تا دانلود بشه کامل. اینجا تو این بخش بهتون نشون میده چند درصدش مونده و وقتی که تموم بشه این بخش برای شما میاد که میتونید گیم رو پلی بدید. خب بچه‌ها، قبل از اینکه بریم تنظیمات گیم لوپ رو بهتون بگم، یه نرم افزار خیلی حیاتی هم شما میخواید به اسم ISLC که به هر حال همون ISLC دانلود بزنید براتون میاره. یکی از این سایت ها رو انتخاب بکنید ببینیم این سایت بهترین ورژنش تو همین سایت 1034شه. اینجا دانلودش بکنید و یه فایل کم حجمی هم هست، این رو از زیپ در بیارید و این نرم افزار رو ما میخوایم حتما این نرم افزار رو دانلود بکنید. کال آف یک بازیه که کاملا جی پی یو محور هست و روی جی پی یو فشار بیشتر میاد تا سی پی یو شما. تنظیمات اولیه گیم لوپ رو بهتون بگم بچه، تیک همه اینا رو بردارید، هر چی تیک داره بردارید. من خیلی تست کردم و اینجوری نیست همینجوری الکی خودم بگم. تیک همه اینا رو شما بردارید، نیازی بهش ندارید. تو بخش اینجا این بچه این رو روی اوپن جی ال بذارید، این 4 تا تیک اول رو همشو بزنید. دیگه من تو ویدیو قبلی توضیح دادم اینا چی ان. این برای کسایی که به هر حال میخوان از سی پی یو شون استفاده بکنن، این برای کسایی که میخوان از جی پی یو یا کارت گرافیکشون استفاده بکنن. چون که کال آف موبایل روی گیم لوپ از گرافیک میکشه، حتما این روی اوپن جی ال باشه و این تیکار هم نزنید. بیاید پایین این رو آف بکنید و بخش مموری بچه بخشی هستش که شما باید ببینید چقدر رم دارید. برای اینکه بفهمید چقدر رم دارید آل کنترل دلت بزنید یا از اینجا تاسک منیجر رو کلید بکنید، به این بخش بیایید پرفورمنس و روی مموریتون کلید بکنید. ببینید بچه توی بخش مموری شما اینجا نشون میده که چقدر حجم داری. 64 گیگ حالا مال من هستش، بعضی از بچه ها 32 هن، خوبه بازم. ولی اون رفقایی که 16 گیگ و 8 گیگ هستن حتما توجه بکنن که بهشون چی میگم اینجا. تو بخش مموری اگر شما 8 گیگ رم دارید حتما این رو روی 4 بذارید. اگر 16 دارید روی همون 8 بذارید. اگر بالاتر از 16 رمتون، رم سیستمتون، دیگه این روی 8 باشه، نیازی نیست تغییر بدید. ولی اگر رمتون 8 حتما این رو روی 4 بذارید، روی 8 نذارید. پروسسور بچه چیه؟ پروسسور میشه سی پی یو تون، تعداد رشته هایی که سی پی یو تون داره. سی پی یو های نسل جدید، حالا از 11 به اینور میشه گفت، رشته های زیادی دارن، اکثرا 16 کور دارن، بعضی هاشون بیشتر هم دارن، حالا دیگه اونایی که خیلی های اندن. ولی حالا مال من کورای 7 13700 و روی 16 کوره. دوستایی که رفیقایی که سی پی یو های نسل 11 به این ور دارن و کورای 7 پسوند کی دارن، این رو روی 8 بذارید. خب
ولی رفقایی که یه ذره سی پی یوشون ضعیف‌تره و از بجز، البته استثنا از بجز نسل 10 کورای 9ش، خب بجز نسل 10 کورای 9ش بقیه همه بلا استثنا این رو روی 4 بذارید، روی خود 8 نذارید. بقیه بچه‌هایی که میگم از نسل 11 و کورای 7 به بالا دارن میتونن این رو روی 8 بذارن. رزولوشن رو بچه‌ها نسبت به تصویری که مانیتورتون میده انتخاب بکنید. برای اینکه بفهمید چه تصویری هم درست و حسابیه، دیسپلی ستینگ رو بزنید. اینجا بهتون نشون میده ریکامندد که کدوم یکی دیسپلی شما هستش. مال من 2K و 2K رو نشون میده بهم. اینجا هم میتونید نگاه بکنید. ببینید اینجا اکتیو سیگنال مود من رو 2K، یعنی میگه آقا تو باید رو 2K بذاری اینو. پس اینو نگاه کنید ببینید اکتیو سیگنال مودتون اینجا تو ادوانس دیسپلی نگاه کنید ببینید این اکتیو سیگنالتون چنده. اگر 1080 بود روی 1080 بذارید، اگر 2K بود روی 2K بذارید. شاید کمتر هم باشه، بچه‌ای که لپتاپ دارن احتمالاً کمتر باشه. روی همونی که به هر حال خودش اینجا ریکامندد داده و اینجا روی سیگنال مود هستش بذارید. اینجا هم همین کارو بکنید، توی رزولوشن گیم لوپ هم همین کارو بکنید. یعنی اینا باید هر سه تاشون یه مقدار رو نشون بده. بچه اسکرین دی پی آی یک مبحث خیلی جالبیه جدیدن، حالا خیلی هم روش مانور میدن. بچه‌ای که سیستم‌های ضعیف دارن، گرافیک‌های پایین رده دارن مثل RX 580 یا 1660 چه میدونم، به هر حال بخوام راحتتون کنم، اگر مثل همیشه من اینو دیگه بچه‌ای که پیجو همیشه دارن میدونن اینو یه استاندارد گذاشتم. RX 6700 XT سیستم های کارت گرافیک های RX 6700 XT به بالا و 3070 Ti یا خود 3070 Ti به بالا، خب این رو روی 240 بذارید به بالا، به پایین 160 بذارید. این رو یه ذره شاید کیفیتتون بد بشه. اگه دیدید خیلی داره اذیتتون میکنه، اونایی که کارت گرافیکشون خیلی پایین رده است مخصوصا، این رو روی 160 بذارید. اگه دیدید خیلی تصویر بد میشه روی همون 240 بذارید. ولی خب مجبوری دیگه، برای اینکه FPS بگیرید و بازیتون روون باشه نیاز دارید به اینکه این رو روی 160 بذارید. حالا بازم میگم زیاد سختگیری نکنید. اگه دید سیستمتون با تنظیماتی که من میگم اوکیه، این رو روی 240 هم بذارید میشه. اینجا هم بچه هدفونتون چیه، پلی بک دیوایس رو بذارید رون، اینم میکروفونتونه و این رو هم حتما بچه روی دایرکت ساوند بذارید، روی ویو آوت نذارید، اصلا به هیچ وجه لگ میشه سیستمتون، همخوانی زیاد خوبی نداره. مدل بچه همین راگ 2 باشه خوبه، دست نزنید بهش. اگر راگ 2 نبود این رو بزنید، این قرمزه اینجا رو بزنید، خودش روی راگ 2 میاره. اینجا من پابجی موبایلم چون که نصب هست برام من میاره، کال آف دیوتی رو هم برام میاره. اگر کارت گرافیک های RX 6700 XT به بالا و 3070 Ti به بالا دارید، این رو روی 2K هم بذارید میشه. ولی اول مانیتورتون رو نگاه کنید، همین قسمت دیسپلی ستینگ، ببینید این روی این سیگنال اکتیوتون روی چیه، اکتیو سیگنالتون. اگه روی 2K بود این رو 2K بذارید، خب ولی اگه 2K نبود دیگه این کارو نکنید، بیاید روی 1080 بذارید. نیازی نیست شما از 2K استفاده بکنید. ببینید اینجا خودش گفته کارت 1060 به بالا دیگه میتونه 2K ساپورت بکنه، ولی خب چرت و پرت میگه، اپتیمایز نیست. اگر دیدید مانیتورتون 2K نیست، الکی این رو روی 2K نذارید، فقط الکی فشار به گرافیکتون میاره، روی 1080 بذارید. اگه سیستمتون خیلی ضعیف‌تره و میدونید که احتمالاً فشار بیاد، این رو روی 720 بذارید، هیچ اشکالی نداره. کارت گرافیکا بچه‌ها هیچ چیز دیگه اینجا مهم نیست. AMD RX 580 میتونه این رو ساپورت بکنه ولی روی این بذارید بهتره، ولی خب تصویرتون خیلی بد میشه روی 720. 1080 بهتره. کسایی که سی پی یو قوی دارن، RX 580 هم دارن، میتونن از این استفاده بکنن. ولی اگه سی پی یو تون هم خیلی ضعیفه و کارت گرافیکتون هم خیلی خیلی ضعیفه، دیگه روی این بذارید، مجبورید. ولی خب این ریکامندد برای اکثر سیستما بجز 2K، یعنی اکثرا روی این بذارید. خب رفقا این قسمت هم روی HD نذارید، شما روی اسموث بذارید، همه بلا استثنا بجز افرادی که سی پی یو قوی هم دارن.
به علاوه کارت گرافیک قوی. یعنی چی؟ مثلا RX 6700 XT دارید یا به بالا، یا 3070 Ti دارید به بالا، و سی پی یو تونم کورای 7 نسل 13 یا کورای 7 نسل 14 از ایناست، میتونید روی اشتی بذارید. ولی من برای همه اسموث رو پیشنهاد میکنم. ولی خب اگه بچه‌ای که توکه کیفیت تصویرشون توکه، این رو روی HD بذارید تصویر قشنگتری دارید. ولی اگه گرافیکتون ضعیف باشه، یعنی از RX 6700 XT به پایین باشه، بعد مانیتورتون هم 2K باشه، این خیلی بد میکنه، یعنی FPS تون خیلی میاد پایین. اون موقع مجبورید حتی مانیتورتون هم اگر 2K از این روی 1080 بذارید، اون رو هم روی اسموث بذارید. من روی اینا گذاشتم چون که واقعا خیلی اپتیمایزتر از PUBG موبایل، کال آف موبایل. اصلا من پشمام رو خیلی روون بود و هیچ مشکلی نداشتم برای این داستان. خب اینو سیو بکنید. کلا بچه یه بار اینو از اینجا ببندید، نرم افزار گیم لوپ رو. حالا ما میخوایم چی کار بکنیم؟ ما میخوایم تنظیمات اصلی رو توی گیم انجام بدیم و اون نرم افزاری هم که دانلود کردیم بهتون میگم که کار اونم اوکی بکنیم، نگران نباشید. میمونه همون برنامه‌ای که دانلودش کردیم که مهمترین بخشش هستش ISLC که به هر حال ران از ادمنستراتورش کنید و بازش کنید. من قبلا فکر کنم بازش کردم. ببینید اینجا بچه‌ها شما یه نرم افزاری دارید که هم دیلی رزولوشنتون رو میتونه خیلی کاهش بده، هم به هر حال رمتون رو میتونه مدیریت خوبی روش داشته باشه و نظر رمتون زیاد پر باشه. البته برای سیستمایی که محدودیت رم دارن خیلی خوبه. برای بچه‌هایی هم که رمشون بالاتر از 32 بیشتر روی تأخیر رزولوشن میتونه تاثیر بذاره. برای اونایی که سیستمشون ضعیفه جفت کار رو انجام میده. بچه‌ها ببینید برای اینکه این تنظیمات رو انجام بدید، اینجا کلیک راست بکنید روی بار ویندوز و تسک منیجر رو بزنید، به بخش پرفورمنس بیاید، مموری و این سه نقطه رو بزنید و اینجا ریسورس مونیتور رو کلیک بکنید. بعد اینجا بخش مموری رو که بیاد، اینجا رم شما رو به صورت نرم افزاری نشون میده. مال من 65536. خب تقسیم بر 2 کنید، هر مقداری بود تقسیم بر 2 کنید. اون مقداری که به دست میاد و اینجا بنویسید. من میشه 32768. این رو اینجا بنویسید. حالا مال شما اگر رماتون کمتر باشه، مثلا 16 یا 8 باشه، دیگه این مقدار نمیشه، کمتر از این مقدار میشه، یا حالا 128 باشه بیشتر از این مقدار میشه. این دو تا تیک رو بزنید. اینجا هم بچه مهمه چی کار بکنید. خب بچه اصولا اینجا این مقدارتونم wanted time resolution روی یکه، اینو پاک کنید، یکو یه صفر بیاید عقب، به جاش 5 بذارید، 5500 چنده، اینو بذارید و enable custom timer resolution رو بزنید. اول یه بار پراگ استندبای لیست رو بزنید و بعدش اینجا استارت رو کلیک بکنید. این قسمت هم بچه این باید پولینگ ریتتون روی 1000 باشه. Use Global Timer Resolution Request رو هم میتونید استفاده بکنید و فقط برای ویندوز 11 کار میکنه و باید یه بار سیستم رو ریستارت بکنید. بچه بعد از اینکه استارت رو زدید، این 5 میلی ثانیه میشه و بهترین کورنت تایمر رزولوشن رو بهتون میده. بعد از اینکه این تنظیمات اوکی شد، یعنی این 5 شد، اگه نشد یه بار استاپ کنید، دوباره استارتش کنید. اگه فیکس شد که اوکی. بعد برید توی گیم. بچه حتما پیشنهاد میکنم که قبل از انجام دادن این تنظیمات حتما اون ویدیو ویندوز رو ببینید، خیلی خوبه. یعنی شاید اگه مثلا این 10% 20% FPS تون رو افزایش میده، اون باعث بشه شما FPS تون تا 20% 25% هم افزایش پیدا بکنید. یعنی میکس این دوتا خیلی میتونه غول بشه برای سیستمتون و سیستم شما رو اصلا از این رو به اون رو. خب بچه قبل از اینکه بریم آموزش داخل گیم و تنظیمات گیم رو بهتون بگم، گیم که دانلود شد بازش کنید از رو گیم لوپ مد نظر داشته باشید. من توی ویدیو پابجی هم توضیح دادم یه بار، اینجا هم یه بار توضیح میدم، مهمه، چون که اگه مهم نبود توضیح نمیدم. بچه همین که گیم خاص بالا بیاد، این فلش کوچیکه رو دو بار بزنید، بعد F9 رو بزنید یا F8، حالا یکی از این دوتاست. به ستینگ بیاید. اگه این تنظیمات رو برای گیم لوپ حالا
ویدیو قبلی پابجی موبایل دیدید دیگه نمیخواد اینو انجام بدید. اگه ندیدید این تنظیماتو انجام بدید. ببینید به اباوت تبلت بیاید اینجا بچه‌ها، بیلد نامبر رو چند بار کلیک کنید تا این دیولپرتون باز بشه. مال من باز شده چون که قبلا دیولپر آپشن رو زدم و یه بار باز شده. بعد به قسمت دیولپر آپشن بیاید بچه‌ها و از این قسمت شما باید بیاید پایین. این ویندوز انیمیشن اسکیل ها رو میبینید، اینا رو همشو روی 5/10 بذارید. همش رو 5/10 بذارید. این اسمالست ویتس رو بچه‌ها آردی روی 960. اون عزیزانی که سیستمشون خیلی پایین رده است این رو میتونن روی 720 هم بذارن یا بذارید رو همین 960 بمونه، ولی بذارید رو 720 بهتره. بعد بچه فورس جی پی یو رندر رو آف کنید، شو جی پی یو آپدیت و دیباگ جی پی یو و همه اینا رو مثل این تنظیماتی که من گذاشتم آف کنید. این فورس 4X MSA رو حتما آف کنید، نیازی بهش ندارید. وقتی که این تنظیمات رو اینجا انجام دادید برگردید به صفحه اول و بعدش به قسمت اپ بیاید. اینجا این چرخ دنده رو بزنید، اسپیشال اکسس رو بزنید و باتری اپتیمایز رو کلید بکنید. اینجا ببینید من پابجی موبایلم اومده. اگر کالافتون نیومده بود اینجا آل اپس رو بزنید، کال آف دیوتی رو هم کلید بکنید، دونت اپتیمایز رو بزنید و دانش کنید و بک بدید. دیوایس به هر حال ادمنستریتور فایند مای دیوایس مهم نیست. این دو نات دیستریبیوشن اکسس رو بچه‌ها آف بکنید هر سه گزینش رو. و در قسمت یوسج اکسس هم بچه‌ها اینجا کلید بکنید، اینا رو آف بکنید، جفتش رو آف بکنید، نیازی بهش نداری. و بعد دوباره از این بخش بیرون بیاید، بخش اپ رو انجام دادید، به بخش لوکیشن بیاید، این رو آف بکنید، اسکنینگ رو بزنید، این جفت رو هر دوتاش رو آف بکنید اگر آن هستن. بعد امرجنسی لوکال سرویس رو هم آف بکنید. اون دوتای دیگر هم بچه نمیخواد بهش دست بزنید، همینجوری بذارید بمونه. قسمت بکاپ اند ریستور بیاید یا ریست بیاید و آفش بکنید گزینه بکاپ مای دیتا رو. فکتوری دیتا ریست رو دست نزنید بهش که کلا دیتا هاتون میپره. تمام همین تنظیماتی بود که باید انجام میدادید. خب بچه‌ها قبل از اینکه بریم سراغ ادامه آموزش ممنون میشم که این ویدیو رو لایک بکنید، برام کامنت بذارید که چقدر این آموزش به دردتون خورد، برای رفیقاتون هم بفرستید. اگر بار اولته که به چنل من سر میزنی حتما ساب یادت نره. دمت گرم. بریم ادامه ویدیو رو با هم. بچه‌ها همیشه هم قبل اینکه گیم لود بشه این الکتریسیته رو بزنید کلین رم بکنید یه بار، خوبه. حالا خب بچه‌ها بعد از اینکه گیم براتون باز شد یه سری تنظیمات اینجا تو این بخش، یه سری دانلود ها دارید شما اینجا. کسایی که سیستم ضعیف دارن، یعنی ضعیف منظورم چیه، 1660 دارن، RX 580 برای مثال دارن یا شبیه به اوناست، سی پی یوشون هم ضعیفه، یعنی از نسل 11 به پایینه و کورای 5 و 3 و ایناست، این HD ریسورس پک رو اصلا دانلود نکنید. شاید بچه ها بگن که آقا تصویر بد میشه. آقا شما توی گیم شوتینگ تصویر خیلی شفاف نمیخواید، حالا دیگه مجبوری دیگه، یا باید خدا رو بخواد یا خرما رو، دیگه مجبوری. اگه اینو دانلود بکنید سیستمتون سنگین میشه، این من بهتون بگم. ولی خب بچه‌هایی که سیستم‌های جدید دارن و قدرتمند کورای 5 هم داشته باشن، مثلا مال نسل 12 13 14 میتونن از این استفاده بکنن. کورای 3 رو بچه‌ها به هیچ وجه شما کورای 3 رو کلا تو دسته سیستم‌های ضعیف قرار بدید. مال نسل 13 و 14 هم بود، زیاد روش اطمینان نکنید که بیاید بگید نه مال من مثلا نسل 13 12 چه میدونم 14 ولی کورای 3 بود. نیاید های اند بذارید، اون چیزایی که بهتون میگم رو لو بذارید، رو همون تنظیماتی که برای سیستم‌های ضعیفه در نظر بگیرید. حتی اگه کارت گرافیک دونم 40 70 بود، چون که سی پی یو کورای 3 کلا ضعف نشون میده. ولی مثلا کورای 5 نسل 13 و 14 واقعا قویان، ولی خب کورای 7 هاشون نمیرسن، ولی خب قویان، میتونید این رو دانلود بکنید. بچه‌ای که سیستماشون ضعیفه این رو دانلود نکنن به هیچ وجه. و این چیکار میکنه بچه‌ها؟ این تصویر شفاف و با کیفیتی بهتون میده. بعد اینجا مپ ها و ایناست دیگه، خودتون میاد دانلودش میکنید دیگه. اینا رو حالا هر کدومشو که لازم داشتید به دانلود کنید، همش نمیخواد دانلود کنید. بعد به بخش ستینگ بیاید،
به بخش آدیو اند گرافیک. سیستمتون مثل منه، یعنی RX 6700 XT دارید و CPU Core i7 نسل 13 به بالا دارید، رو مکس هم بذارید میشه. منطقیش روی وری های میتونید رو مکس هم بذارید، از ته کیفیت حالا کالاف استفاده بکنید. ولی برای بچه‌هایی که سیستم‌های متوسط یا متوسط به پایین دارن این چی باشه خوبه؟ بچه‌ها سیستم‌های متوسط روی مدیوم بذارن، بچه‌هایی که سیستماشون خیلی ضعیفه روی لو بذارید. اونایی که سیستماشون معمولی و خوبه روی این بذارید. های وری های مکس برای سیستم‌های خیلی قویه و باز هم من هیچ کدوم از اینا رو پیشنهاد نمی‌کنم مگه اینکه بخواید حالا کیفیت خیلی خفنش رو ببینید. من چون که بعضی وقتا مثلا ویدیو اینا ریکورد می‌کنم روی مکس میذارم، هیچ اختلالی برای سیستم‌های مثل مال من ایجاد نمی‌کنه اصلا، خیلی اپتیمایزه. ولی خب منطقیش اینه روی مدیوم کلاً بذارید و اگه خیلی احساس می‌کنید سیستمتون ضعیفه دیگه مجبوری روی لو بذارید. پس این از این تنظیمات این قسمت چیکار بکنید بچه؟ این قسمت رو حتما روی اولترا بذارید. هر سیستمی که داشتید فرقی نمیکنه، اولترا بذارید و بهتون میگم حالا بقیه‌اش رو چیکار بکنید. اینجا فریم ریت ادجاستمنت رو آن بکنید، اینجا اینو آن بکنید. حالا بهتون میگم بخش مهمش اینجا. خب بچه چجوری این رو تنظیم بکنیم؟ این بچه رفرش شدن تصویرتون هست، همون FPS. ببینید چجوری بفهمیم مانیتورمون چقدر ساپورت میکنه. از توی ادوانس دیسپلی، یه بار دیگه بذارید بهتون نشون بدم، کلیک راست بکنید، به بخش دیسپلی ستینگ بیاید، اینجا ادوانس دیسپلی رو بزنید، اینجا رفرش ریت رو نگاه بکنید ببینید رو چند تا برای شما بازه و روی کدوما میتونید بذارید. الان من میتونم تا 144 ببرم. چرا؟ چون که مانیتورم 144. بعضی از بچه‌ها مانیتورشون 120، بعضی 60. دیگه اینجا شما باید ببینید تهش چیه. اگه تهش 60 خب باید توی گیمم اینجا اینو روی 60 فریم بذارید، یعنی اینو ست بکنید با این. اگه 144 دیگه 144 نداره، تا 120 داره، روی 120 بذارید. اگر 120 هم از مانیتورتون روی همون 120 بذارید. اگر 60 روی همون 60 بذارید، نیارین روی 75. این الکیه، نکنید این کارا رو آقا. خب این از این کاستم کالر رو حالا به انتخاب خودتون ببینید کدوم رنگو دوست دارید انتخاب بکنید. من روی همون داینامیک. این رنگ صفحه تصویر گیمتون رو عوض میکنید، زیاد چیز عجیب و غریبی رو تغییر نمیده. بچه اینجا کل تیکا رو ببندید، هر چی تیک هست، مخصوصا این ریل تایم شادو رو حتما ببندید. تو بخش مولتی هم بچه ها میگه این بخش بتل رویالش بود فکر کنم. آره این بخش بتل رویال تنظیمات گرافیکیش بود. تو بخش مولتی بچه ریل تایم شادو بذارید بمونه، میتونید این ریالستیک اسکوپ رو ببندید، یه ذره لگ میکنه شاید اگه اسکوپ رو باز بکنید. تو همین توی بخش زامبی و همه دیگه اینام همینه دیگه، میتونید اینا رو آف بکنید، میتونید که نه 100% آف بکنید. بچه اینجا رو هم دست نزنید اصلا بهش و اپتیکال پرفورمنس آف اسکوپ رو هم آف بکنید، نیازی بهش ندارید. این از این بخش. خب تو بخش آدیو هم که دیگه صدا و ایناست، ما کاری بهش نداریم. بخش افکت، رنگ بندی خون و تیر و دمیج و ایناست که خودتون میتونید کاستومایزش بکنید که چه رنگی به پاشه و اینا. ولی به بخش بیسیک بیاید بعدش. اینجا خیلی مهمه. خب بچه ببینید تو بخش بیسیک بیشتر تنظیمات ایمگیری و اینجور داستانه است. خب ولی یه چیز خیلی مهمه، این سینک ADS FOV2 اسکوپ زوم آف کنید. اینو اگه آن کنید لگ میشه، حتما این رو آف بذارید نه تا چیز نشه، به قول معروف لگ نشید. زمانی که اسکوپو بازو بسته میکنید 70 تا 65 رنج خوبیه. کامرای پشت کاراکتره دیگه، یه جورایی بذارید زیاد رندر فشار نره، مثلا اگه سیستمتون ضعیفه این FOV رو خیلی نبرید بالا، یه 10 تا ببرید بالا دیگه، ته 60ش کنید دیگه تهش، وگرنه دیدی لگ میشه رو همین 51 بذارید بمونه. مثلا برای بچه‌ای که سیستم‌های خیلی ضعیف دارن این اصلا دست نزنید، همین 51 بمونه، چون که به هر حال هر چقدر شما
بازه بیشتری رو بذارید که رندر بکنه قطعا فشار بیشتری به سیستمتون میاد دیگه، درسته؟ ولی معقولش همین 65. سیستمتون خیلی ضعیفه، این رو همون 50 بذارید بمونه. اینجا اونایی که توکی سیستمشون قویه روی 90 بذارن، مهم نیست، ولی معقولش 65. حالا این برای فرست پرسن و اون یکی برای سوم شخص، این برای اول شخص. بچه‌ای که به قول معروف سیستم ضعیفی دارن باز اینو رو دستکاری نکنن. اونایی که سیستم معمولی دارن یا سیستم های اند دارن روی 65 بذارن. حالا اونایی که های اند هم میتونن تا هم ببرن بالا، ولی اگه لک شد برگردونید، این رو برگردونید به حالت عادی. بچه اینم فرست پرسن هستش که روی 50 قفل، دست نزنید بهش، بذارید همون 50 بمونه. خب بچه این تنظیمات کلیه کارت گرافیک و بازیه. امیدوارم از این ویدیو بچه‌ها لذت برده باشید. تا ویدیوی دیگر همتون رو به خدای بزرگ می‌سپارم. بوس به کلتون. خداحافظ.